وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی و کمیته آید به تحصیلات ابتدایی و میانه‌ای کسبی وظیفه دار کرده می شوند که به مسئله زبان آموزی، کسب آموزی و مطابق با بازار مهنت داخلی و بیرونی آماده کردن جوانان و کلانسالانی که در مؤسسه‌های زیرتابع آنها تحصیل می کنند چاره جویی نمایند. ما حاضر یک مرکز ساخته ساده با سرمایه دولتی اون که آسیای خطی مرکز های شهر و نایاب جماعت های کلان دارد. البته این مبلغ کلان وقت هم بگیرد. حاضر یک 10-12 تا ساخته ایستادیم. دیروز یک شد اغرب در چهارم پنجم اوای کردیم. تمامی ابی کارگر اویله ای که مادر ای که کودک نو دارد میبره کودکوان است در آنجا خوابگاه است. یک هفته کودکشان نگاه میکنند در همونجا تعلیم آموزگارو از وی بین الملل گذشته بعضن از خارج پخت و پز یاد میگیرد دو زدگی یاد میگیرد زبان آموزی یاد میگیرد یا یگان اختصاصه تا چهار ماه یک هفته چهار هفته یک ماه سه ماه چهار ماه اختصاص های بینیاد زیاد در جا من منیتور هم وی کردن تعمیر تجدید کاندیسانیر، تلویزور، وسایل تلفن‌های موبایلی یعنی تا کسب هنر را ما مرکز ها گوی کرده ایستادیم که جوانان ما کلان سال هم فرقش نیست کلان سال است جوان است دیگر است برای این خوابگاه هم برای تا 200 جا کردگی هستیم سابق پریزیدنت اکادمی فنها را رابر این ساختار تعیین کردیم این ساختار دیگر است 67 همین چیزها را ما باید با انهمی درجه استانداردهای بین المللی رسانده مادرکار که مردم، جوانان، اونایی که داخل شدن هم میتوانند کسب و هنر زمانوی از خود کنند که در جامعه مقام و جای خودشان را یابند، زندگیشان را پیش برند. حاضرین گرامی، در 10 سال آخر به مؤسسه علمی کشور برای عملی سازی 3354 لایه فرمایشی علمی و تحقیقاتی زیاده از 1,200,000,000 سومانی جدا گردیده است. در واخوری با عالمان کشور سال 2020 مقامات دخلدار و وظیفه‌دار گردیده بودند که توسط میکانیزم نوی مبلغ‌داری در انتخاب موضوعها و لایه‌های فرمایشی به علم‌های برای کشور ضروری افضلیت داده شود. در این زمینه قرار حکومت مملکت درباره قاعده‌های مبلغ‌داری لایه‌های فرمایشی علمی و تحقیقاتی در جمهوری تاجیکستان تهیه و تصدیق گردید که ترتیب تشکیل و برگزاری آزمون لایه‌های فرمایشی علمی و تحقیقاتی زمینوی گرانتی و برنامه‌ای مقصدناک را تنظیم می‌نماید ولی در این سمت هنوز مشکلات زیاد جای داشته تنها لایه‌های فرمایشی زمینوی مبلغ‌داری شده ایستادند و لایه‌های گرانتی و برنامه‌ای مقصدناک تا حال آغاز نشدند بنابراین وزارت های مالیه، رشد اقتصاد و سودا، اکادمی ملی علم ها را ضرور است که جهت پیشبینی و جدا نمودن مبلغ های معین برای لایه های فرمایشی علمی و تحقیقاتی بر رشد اقتصادی و اجتماعی و تأمین امنیت کشور نگرانیده شده تدبیرهای ضروری اندیشد. ما برای از حالت تنازع رها نمودن علم های بنیادی هنوز سال 1996 فاند پرزیدنتی تحقیقات بنیادی را تأسیس دادیم. در این روزها حالا جنگ شهروندی ادامه داشت و سازشنامه استقرار صلح امضا نشده بود. تحلیل وضع اجرای کارهای تحقیقاتی در این سمت ثابت می نماید که با وجود تأسیس فاند و دیگر کمک و دستگیری حکومتی مملکت وضع علم های بنیادی در سطح ضروری قرار ندارند. کمبودی جدی پیش از همه به سمت های اولویت داشته فعالیت علمی و تحقیقاتی و اینوواسیونی موافق نبودن موضوع لایه ها دخل دارد که در اکثر آنها ضرورت یعنی مهم و مبرم بودن آنها نوگانی علمی، فراگیری مسئله علمی، اقتصادی و اجتماعی و نائل شدن و نتیجه های نظر رس در استحصالات دیده نمی شود. صفت و هدف های اساسی تحقیقات از نظر اجرا کنندگان دور مانده
آنها تا امروز نتوانستند که با کشفیات و نوآوری ها و پیشرفت علمی وطنی مساعدت نمایند و به رشد سمت های دیگر علم راه شایند. تأکید باید کرد که قسم زیاد لایه های علمی در اساس رساله های نامزدی یا دکتری قبلا حمایت شده رابران لایه ها تهیه و پیشنهاد کرده می شود. رابران بعضی لایه ها رساله آماده کرده آن را حمایه می کنند و درجه علمی می گیرند و هم نامی رساله را کمی تغییر داده همچون لایه علمی تحقیقاتی پیشنهاد می نماید. بنابراین مسئله دستت ضروری را اندازی نمودن تحقیقات بنیادی و لایه های علمی در مؤسسات اکادمی و تأسیسات عالی کسبی کشور بقایت مهم و مبرم محسوب می شود. ضرور است که وضع تطبیق لایه های علمی و تحقیقاتی دوره به دوره ارزیابی گردیده نتیجه های علمی به دست آمده به طور مشخص به پرزیدنت مملکت پیشنهاد گردد. علاوه بر این در حسابات دوری و سالانه اکادمی ملی علم ها نتیجه های فعالیت فاند مذکور و تطبیق لایه های علمی و تحقیقاتی آن علایده مورد تحلیل قرار داده شوند. در شرایط کنونی حفظ امنیت آزقواری و قسم ترکیبی امنیت ملی تبدیل یافته برای تأمین آن استفاده راه و وسیله های علمی و اینوواسیونی ضرور می باشد. این مسئله یکی از وظیفه های اساسی اکادمی علم های کشاورزی می باشد. اکادمی علم های کشاورزی وظیفه دار است که برای نوآوری‌گردیدن و پیشروی در همه بخش های کشاورزی و تطبیق یکی از هدف های استراتژی کشور حفظ امنیت آزقواری همه جانبه مساعدت نماید. محترم عالمان و دانشمندان، کارمندان ساحه معرفی مملکت، حاضرین ارجمند، وضع کنونی جهان هر یکی ما را وادار می‌سازد که در کشورمان صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی را باز هم مستحکم گردانیم و منفعت‌های ملی خود را از تأثیر پیامدهای منفی روندهای جهانی معاصر حفظ نمایید. حفظ جامعه کشور از تأثیر ظهورات منفی جهان معاصر از جمله فرهنگ و معنویات و بیگانه در رویه خودشناسی و وطن دوستی، افتخار وطنداری، احترام زبان مادری، تاریخ، سنت و عنعنه ها، رسم و آیین ها و لباس ملی، تربیت کردن نسل های نورس و جوان قرض به وظیفه مهمترین هر یکی ما به شمار می رود. در این روند جلب هرچه بیشتر جوانان به علم آموزی و گسترش تفکر علمی میان آنها، اینچنین فراهم آوردن تمام شرایط ضروری در این سمت وظیفه مقدس زیایان کشور و در نوبت اول کارمندان ساحه علم و معارف می باشد. زیرا بار دیگر خاطر رسان می سازم که در زمان ما، یعنی دوره شدتی روس افزونی رقابت و مخالفت ها تنها دولت های هستی خود را حفظ کرده پیش رفته می توانند که ملت با سواد و آگاه، نظام پیش رفته علمی و اینوواسیونی و عالمان و نوآوران دانشمند داشته باشد. ما در این جاده به خاطر آنکه جوانان و نورسان و عموما شهروندان خود را در رویه گرامی داشت و آموزش علم و دانش و فرهنگ و معرفت، خودشناسی و خودآگاهی ملی، وطن دوستی و وطن پروری و افتخار وطنداری تربیت و راهنمایی کنیم، با استفاده از تمام امکانیت ها شرایط ضروری را مهیا کرده ساده ایم. فراموش نباید کرد که یکی از عامل های اساسی خرافات پرستی و گراییدن به غایه های ارتجایی سطح پست معرفت ناکی
و تفکر علمی در جامعه می باشد. مس علم و معارف اساس پیشرفت دولت و رهایی جامعه از همه بدبختی ها، از جمله افراطی شوی، خرافات پرستی و جهالت است. باور دارم که عالمان ما چون همیشه رسالت خود را در نزد ملت و دولت با صداقت بلند وطنداری اجرا نموده، در حفظ دستاوردهای استقلال، مقدسات ملی، تحکیم خاطره تاریخی و فرهنگی ملت تاجیک و معرفی شایسته وطن عزیزمان تاجیکستان سهم ارزشمند خود را میگذارند. میخواهم بار دیگر خاطر نشان نمایم که امروز وضع ساحه علمی کشور اصلاحات جدی را تقاضا میکند و ما به قدرت سازنده عالمان مملکت اعتماد کامل داریم که آنها کمبودی های جای داشته را اصلاح نموده پیشرفت علمی و اینوواسیونی وطن عزیزمان را تامین میسازند. در شرایط تشنج روز افزون وضع گیاسیاسی جهان امروزه، ما نباید نسبت به تقدیر ملت و دولت و هر یک شهروند کشور بی‌طرف باشیم. من به مردم شریف تاجیکستان، بخصوص جوانان باننگ ناموس آن، تکراراً مراجعت کرده ابراز می‌دارم که ما هرگز نباید با امید دیگران باشیم. ما باید همیشه با امکانات و نیروی خود تکیه کنیم. وطن بیشتاسایمان را صدقاً دوست داریم، زحمت کشیم، کشور محبوبمان را با دستان خیش و با نیروی ذهنی خودمان باز هم آباد کنیم. با یک دیگر غمخوار و مهربان باشیم. همدیگر را در لحظه های دشوار و وزنین دستگیری نماییم. با ملت تاجدارمان، با دولت صاحب استقلالمان همیشه صادق باشیم. دائم در خاطر داشته باشیم که ملت تاجیک با توفیل زبان و فرهنگ، علم و دانش و معرفت بلند خیش در مرکبترین دوره های تاریخی بیش از 6000 ساله خود از بین نرفت، زنده ماند و مین بعد نیز زنده و جاویدان خواهد ماند. ما باید دلپور باشیم که آینده دولت تاجیکان درخشان است. ما استقلال و آزادی را که نعمت بزرگترین و مقدسترین زندگی امان می باشد، با یگان چیز و هرگز ایواز نمی کنیم. انامی را دانسته باشید، اول شما اهلی زیای مملکت درجه را قاعد بکنید، با قلب خود، رفتار کردار خود، صداقت به ملت، به وطن خود، همی را هیچ گاه فراموش کنید. انا در همین رویه ها ملت تاجیک، جوانان، نورس ها را تربیه کرده مانده کنید. بارها تاکید کردم و تکراراً تاکید می نمایم که ما باید علم و دانش آموزیم، زبانهای خارجی را از خود کنیم،
شاگرد تربیه نماییم، نورسان و جوانانمان را صاحب معرفت و صاحب کسب و صاحب هنر گردانیم که آنها در آینده محتاج دیگران نشوند. امروز زمان رسید است که ما باید بیش از هر وقت دیگر زیرک و هوشیار باشیم. دولتداری ملی خود و منفعت‌های دولت و ملت من را حمایت نماییم. امنیت دولت و جامعه، صلح و ثبات و وحدت ملی را همچون پایه استوار دولت آزاد و صاحب اختیارمان احتیاط و حفظ کنیم. هر یکی ما باید شکرانه کنیم که صاحب وطن آزاد و دولت صاحب استقلال هستیم و تاجیکستان عزیز ما را که در سازمان های با نفوذ بین المللی برابر تمام کشورهای متمدن و پیشرفته یک آواز دارد، امروز در دنیا نه تنها میشناسند بلکه تشابس های آن را به خاطر حل مشکلات سیاره جانبداری و اعتراف می کنند. ما باید همیشه سرجمع و متحد باشیم و هرگز فراموش نکنیم که کفیل آینده درخشان دولت و ملت ما اتحاد و یگانگی و وحدت ملی ما می باشد. ما سلاح هسته‌ای نداریم، ولی اتحاد سرجمعی ما سلاح هسته‌ای ما می باشد. باور دارم که شما عالمان و دانشمندان و آموزگاران و ضیایان محترم با تحقیقات ارزشمند علمی خود و موقع سازنده اتان در رشد و پیشرفت دولت سهمی بیشتر میگذارید و منبعد نیز رسالت وطنداری خود را با صداقت به تاجیکستان محبوب و مردم شرفمند آن اجرا می نمایید. سلامت باشید. یک جا تشکر.